سلام رحمت الله، اسم شریفتون برادر بزرگوار؟ مصطفی هستم از کرمان. مصطفی از کرمان، امر بفرما برادر عزیز. استاد، من خانومم درخواست طلاق داده بود، بعد مراحل دادگاهی‌ها را طی می‌کردن که چند تا از دوستان من گفتن که خانم شما بدکاره شده و حتی من باور نمی‌کردم. توی خانه من را بردن پشت پرده، من قایم شدم، خودم با چشمای خودم زنای این خانومم رو دیدم. حکم ای چیه؟ من هر شب مثلا روز شب فکر میکنم که من نقشه میکشن که بکشنمش. از نظر دین و شرع و قانون حکمش چی میشه استاد؟ چشم. مصطفی از کرمان، فرمایش دادید که همون مسئله خانوادگی که مطرح فرمودید، برادر بزرگوار، شما در واقع مقطع زمانی با اهلتون زندگی کردید، الان به اینجا رسیدید که در واقع در حقتون خیانت میکنید و الی آخره. برادر بزرگوار، نصیحت بنده برای شما و اون چیزی که به شریعت اسلامی واقعا نزدیک میباشد و نزدیکتر است و اصل شریعت هم همین این است که شما در واقع میتوانید، حق شرعیتون این است که جدا شوید، اما این که در واقع مبادا دچار وسوسه شیطانی شوید و خودتون اقدام به این که در واقع قصاص بگیرید، اقدام به این کنید که در واقع خودتون راضی کنید تا این که در واقع این خانم را به قتل برسه، نه این کار نکنید. و اگر العیاذ بالله در واقع در نتیجه وسوسه های شیطانی این کارو کردید، یک عمر پشیمانی و ضمناً فردای روز قیامت هم مسائل خواهید شد. پس شما حق ندارید در واقع یک حکم شرعی بر شخصی اقدام کنید، چرا که در این مورد دین مبین اسلام شرط و شروط های زیادی. اولا در این مورد شما اگر بروید به قاضی مراجعه کنید، از شما 4 گواه درخواست میکنند. این مورد اول. مورد دوم، اگر 4 گواه هم در واقع فراهم باشند، باز هم شما نمیتونید خودتون اقدام کنید، اون کسی که این حکم صادر میکند قاضی است. توجه فرمایید، این در واقع رویه‌ای که در دین مبین اسلام و این چیزی است که اسلام به پیروان خودش می‌آموزد. پس مبادا که خودتون اقدام به در واقع کشتن این شخص کنید.